با سلام خدمت شما دوستان عزیز، بنده مهدی صدیقی نسب. توی این آموزش میخوایم از این سرویس برای خودمون یک سرور و هاست برای خودمون دریافت کنیم و سرور رو داخل ترمینال کامپیوتر یا گوشی خودمون میتونیم وارد کنیم. آی پی به ما میده، یوزر پس به ما میده و میتونیم برای خودمون داخل ترمینال وارد کنیم و وارد ترمینال بشیم و دستورات خودمون رو وارد کنیم. سرور CentOS هستش و شما میتونید به راحتی ربات های خودتون رو داخل این ترمینال اضافه کنین و براتون کار کنن و میتونید ربات های پایتون و PHP من تست کردم، کار کرد برام، شما میتونید انجام بدید. این سرویس 1 ماهه هستش، بعد 1 ماه باطل میشه و یکی دیگه میتونی برای خودت به صورت کاملا رایگان دریافت کنی. خب چطوری باید این ثبت نام و کاراش انجام بدیم؟ خب بریم ادامه آموزش. اینجا ایمیل موقت میگیریم و میزنیم. منتظر میمونیم تا کامل صفحه لود بشه برامون. اینو میزنی، اینجا میگه ایمیل تو بده، میگیم اوکی، بیا اینم این ایمیل. میگه یه دونه کدی برات فرستادم، میگم باش، الان چک میکنم و اگر چیزی اومده باشه اینجا میاد که اومد برامون. اینم کد. اینجا یه شماره برای خودتون وارد کنید، الکی باشه، مهم نیست، تاییدیه نیاز نداره. مثلا این شکلی که انا من وارد کردم. حالا شما هم همینطور الکی یه شماره وارد کنید و دکمه رو بزنید. اینجا زیر این دوتا باکس های متنی هستش کم رنگه، اینو بزنید و کار ما الان اینجا تموم شد. میایم اینجا برمیگردیم، منتظر میمونیم تا لود بشه. لود شد. خب اینجا مشخصات هاست، یوزر پسوردش و سرور با ما داده و آی پی سرور و یوزر پسورد. بخش هاست، یوزر پسورد دقیقا مشابه لهستان هستش که قبلا آموزش دادم، ولی این محدودیتش اینه که 1 ماه هستش، ولی لهستان دیگه دائمی بود و به مشکلات خورد که سرویس ها رو بلاک کرد. خب بخش هاستش میریم. از این بخش بذار من فارسیش کنم معلوم بشه چی به چیه. اینجا میای از این بخش اولیه شما میتونید این انتخاب کنید. حالا بذار فارسیش کنم که بهتر متوجه بشید. سایت من انتخاب میکنید و اینجا دامنه سایت شما هستش برای دوستانی که میخوان حالا روی هاست ربات ران کنن، ربات PHP یا دامنه
سایت رو نیاز دارن یا میخوان حالا سایتی باهاش دمو بیارن بالا، این دامنه شماست الان. و اینجا بخش هاستتونه، میخواید فایل اضافه کنید، پوشه بندی کنید، کاری انجام بدید دیگه الان اینجاست. این بخشم اینه، دیتابیس هم الان اینه که به راحتی میتونید کار مختلفی باهاش انجام بدید. حالا بخش سرور الان اینه و آی پی رو کپی میکنم، آی پی داخل برنامه پوتی وارد میکنیم و اضافه اوپن میزنیم و یوزرم کپی کردم و اینجا اضافه میکنم. پسورد رو میخواد، میگم اوکی. پسورد خب برنامه پوتی وارد میکنه، اینجا نشون نمیده اما اضافه شده. اینتر میزنیم و وارد سرور شدیم. و سروری که با ما میده CentOS 7 هستش، دسترسیش محدوده، سودو قبول نمیکنه، دسترسی روت نداری، ولی میتونی ربات های پایتون برای خودت ران بکنی، کارهای مختلفی برات انجام بده و میتونی ربات PHP هم داخل هاست بیاری بالا و برات کار کنه و کارهای مختلفی میشه باش انجام داد. چیز خوبیه، حالا تا رایگانه میتونیم ازش استفاده بکنیم. ممنونم تا اینجای آموزش با من همراه بودی.